ماجرای هانیه غلامی و علیرضا طلیسچی. هانیه غلامی بازیگر زن جوان در یک ویدیو از فحاشی فنهای علیرضا طلیسچی به خودش گفته. خانم غلامی گفتن شاید فنهاشون دوستشون داشتن و احساس خطر کردن. عجیب ترین حرفا بعد از موزیک ویدیو آقای طلیسچی که کار کردم شروع شد. این بازیگر زن جوان گفت نمیدونم چرا یه سری خانم سرازیر شدند و تهدید کردند و حرفای زشت زدن. در ادامه خانم غلامی گفتن کسی با کسی کار میکنه دلیل نمیشه که زنش باشه، اما اونها گفتن اگر در ارتباط با طلیسچی هستی میکشیمت. با خودم گفتم چه اشتباهی کردم و این مسئله شایع شده بود و برایم داشت مشکل درست میکرد. و در پایان تاکید کرد خود آقای طلیسچی فردی با اخلاق است. همسر چهارم مهدی کوشکی بعد از جدایی از ریحانه پارسا. همسر چهارم مهدی کوشکی مهیا مهدیزاده است که بازیگر و متولد آبان 1375 و بیشتر فعالیتش در حوزه تئاتر و فیلم کوتاهه. مهدی کوشکی در اولین تجربه زندگی مشترکش با خانومی به نام مینا شمس ازدواج کرد، اما این زندگی چند سال بیشتر دوام نداشت و او و همسرش از هم جدا شدند و همسرش همکنون تو لندن زندگی میکنه. حاصل این ازدواج هم پسری به نام آرسامه. سهرا فتحی بازیگر و کارگردان کشورمون همسر دوم مهدی کوشکیه که این ازدواج هم به سرانجام نرسید و این زوج هنرمند بعد از مدتی زندگی مشترک از هم جدا شدن. مهدی کوشکی و سهرا فتحی فرزند مشترکی ندارن. 22 اسفند سال 98 بود که خبر ازدواج مهدی کوشکی با ریحانه پارسا بازیگر سریال پدر منتشر شد و با حواشی زیادی همراه شد. این زوج با اختلاف سنی حدود 17 سال با یکدیگر ازدواج کردند، اما زندگی مشترک اونها هم کمتر از 1 سال دوام داشت. خدا نگهدار.